مام ای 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 خواستم خود سویته ای بکرم تشو مامانی بارون اجرو بابا نیرین مامانی هی بارونی زنه تو هایت چی کنه دا مانی تو مایت چی کنه مانیا آرکا آرکا سکو آرکا ما سمکو هیتش باقی زنه ها سیلان کو بگو بارون بگو اوف مخدر رفتی بیوا تا یه بارون قشنگی زی الهی شکر از این بارون الهی رب العالمین شکر الهی شکر او چه قد چه بیان چند نیست او لوله خب مدینه تمام بودی الان یه دقیقه شو عزیزم ما دگران ایرانی های زالم را نوردم شو آکانه و خویه گران ایران نکن یای بارون چه زی زالم را در نوردم شو ایشان رفتیم بی فیلم بینی
او بازل واد تا چرشو من او اینه من تویه والا با اون زه هی اومد لو نانی اومد متو من آدن زه شو می تو چوش بشریل Tamam o da sağ. O tabuda tadım hadi. Herhalde de mini o sezon. Ben yani. Ay. Ha, ay. مدیر تو دست من نگیر مدیر ما باقره برام عزیزان تا حواس تا بود چه اول دینا دو بیا باش یا این باقره اندونا چلی زنن یان برن بعد بنو برشو ای خب یه خورده کرده بود و حواس تا خود رو تمام رنگار باش برا برین تاون چاله ادیم برا درد دمو برا تا چاله ادیم برا برا واستاودن شنو واسك اي بي اي مام اي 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 ما دي شبرا ما دي شبرا دي شبرا ماني اي بيو اي بيو اي بيو اي اي مايك ما عندي شبرا ما عندي شبرا دي شبرا اي ما يبزي ما يبزي بزر شوك بزي اي بيو اي بيو اي بيو داستبون طبعا داستبون اي اي نري مشول دا خو بيو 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 اكراي تي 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 بيو ماني بيو مانيال تيتيال برا باش بوزيكو مانیا ایده تا باز گونه نیخوام بزاید برا باید چهل بازی که برید با چهل بازی که برا ما نداشو مانیه دا برا علف بخیه دا بردشو بیا برین بیا تا خمو برین بیا خمو تا خمو برین بیا مای بیا دایا بیا بشو که بیا تا علف بخیر مامان من رفتم بیا تا در بزنم بیا بیا تا علف بخیریم بیا مامان بیا در تا دردیم بیا تیشتر برا اونمو برا تا برا در برا تا برا مانیا تو موتوچه بابا نره بی تو موتوچه منه ها او مرة من تو مدرده نگه او ما تو توچ مامانی او مرة من تو خب بو در بروزش وردا باشه در بروزش وردارش باشه در بروزش بیو برا ها برا در دادم برا بروز چنو بیام نیست ازاش ها برا بروزش و در برا و در بروزش برا و در ها برا و در بروزش نه برا جلو برا هم برا دندر خب بروزش برا و در ای در خب بروزش ده برا دندر برا جلو خب بروزش ها در بروزش نه مهمه ایتونه بروزش خب بیا برا من صداش بیا برا مشمو تانی توچ کنه منش
ها مشمور درده نه مامان ایره ایتو چی ها بشمون خب بیای نبوا بری بیا یعنی پرو بیای نبوا بیا ایزومه تری بولی مامان پسی نداشته بودی بشی تا آیا آبر بشی خب بشی نه ماما آما ریسش بیای بشی بیا بعد سوینه بیا نیخی چی خی ها بخش خب توی بخوا خواسته بخواد توی تا ای بکرم چه توی خری توی خری ها ها بخش پس مریضش بخرش توی خری قند بیا بابا چی ما بابامه برو ولی از چی نیست سلام خشومی برو بابا بابا در دو نه او چشمه زیاد شده است خب بارون زده آب چشمه زیاد شده است زنان اشاره میان لباساشون رو میشورن سلام علیکم السلام علیکم زوی سلام تزینی چه سلام که سلام خوبی نشوفتم گوشه تستی الهی شو چه دادیو بله بابا او یا بابا نه الان تمیزی بود فاطمه ایتره
مامو تیشتر تیشتر تک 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 مامو تیشتر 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 تک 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 ما تیشتر تیشتر تک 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 مامو تی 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 دای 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 کنه سرش مامرا برا بای بابا برا برا بابا را یه باغ خوب بزنم ما بیاد اصلا باغ بابا دی من اساس چنده Arkan. Bo bia ta gan ba. Arkan bo bia. Da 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 ba ga bo ba ga bo da ba ga da. Da da mad bo de ta bo. Söz ne çerdin? Sıdra orada. ما خبره واری ما ببریم باغ بود ها لاستیک نیره نه بوزل ده همو ما پم خیلی بوزل خمونه سیلی شاب گویه و چه دیره بابا هتی هادي هتی هتی هادي هتی هادي ما تقبردم خبره کوتو بیا ما بیا ما ببار ممون چه بیاره رپر بیاره مگه پر خوش متوه سری خیلی ببره بیاری تشکیل اینو یه چیز درست می‌کنیم خب باش سه şeyden kıtçıydı ve mülahimiyat teren برای خانه زن زازن بیارم اریده و کارگری اریده و کارگری نرای کابلوی اوی سر به طرابات
بلا شو بموني او بکشو بو بابا بابا دردی کردن چینه آل سیما دیت زیاری جری ای پامنو تشو بابا مکن بابا ما که درد تشکر کن دردنم بابا بابا ایسه رو بالا بی دسیتی من ریل چه ری بالا بابا بوس بام یه توضیح موضوعی بینندیات اوور چی آوردش بخزه نیست نه اربابو منی کمرو یه تکرونی بارم گبی اولش نسش بردش دا ای بچه احسام نیخوندی الان سوار شده بود ساره بابا بیاری رو بابا ارکان نه بارونش چیزی که عراق شرطه چشی را رتبی دای نمینم که بارون داوه چشی را رتبی نم که بارون مقدری خیلی چی کنی؟ این تحصیل تونه خواهد تشکر تو راست کن سوی منی آخه خداره قصد سوی تاشی بخیری ازبتیه طبعا مصطفانه بیا همون زبون دا بیو مش هجي مش هجي تاوري اللي بشوله بو وصشش كنبي بو بلا تام بیا الله حاجرتي آسان بو مرة رجعت من عمومة ميهانة طيب ردا ده هيا آخه مدینه قد اصلی نمز نگاه قد اصلی
آرکان به باد سوی راست شه بگی باو باو بگی چوی چوی برای تای باو چوی بخیر چوی بو الان توی راست ناسی درده من صبر کن میشه یه اوی هم و سویدی دنی میخواه بزنی و شورنشونه مبا خواستم دونستم اون توی کنم ما بگی چوی بو یه سر قوریه مامام بو نبا ده صوت بی ها بابا الان صبر کن بابا الان صبر کن اصول ها بابا صبر کن ایگه که منش خب بیا بیا نه خرش داغی بابا بیا داغه تاسه دوید سوی سرد کنسی انا تو زیار دارش باید تاو کنسش من یو دای داغ دایو استم نشاسته خب صبر کن الان سوی سردی کنسی کنم صبر کن من اصلا نه داغ بود ولی این باش بود بیا منی بیا او خرابه کشون زیبته ما چایره نه بابرانش درده دوان بو بو ایگه من برشه و دیتیا بو درده دا بابا مدینه یه نشن متوی نظرم بیدن خاک اماتی ای فاخی یه شجاتی و چین هم جی بیا ای آوردیش دا خبرک با مانی آرکان بیا دردی تیه جپو دوا چاما صادر رکنی ایتی دابو شوکو آرکان بورد دایگا بورد مقدر تیه جپو شیزنه مدور بین اگاه قوله نه درد که دشت نمیسته مامانی آرکانای آرکان بیاینه ما سه نوش مچ دردی تیل دوم
ما بیو تیم بیو ما پیس نیره برو با آکان دای بیو سی لیلیو ما سی لیلیو چیره نه بیو داره بابا ها بابا ها کناش ماشاءالله دقت زمین چلاش تا دقلش ها آه نه تو دایی بگا ما بابا خیمه بوی باش شده باش ایمیل بوه یه چی ارده باش بوه آه چی ایمیل باش بوه دا ما تیمه نو دیدا مای ما اکمل به بادی مامان نیلام پم سرد بیننده عزیز ایمان دیگه لامپ آوردیم با دستگاهمون که دستگاه مونه مدینه یه توضیح هم سیشون بده مالیش که بچیده این دستگاه نه این خمون خرابه این یا چه بتسیل چه آوردشه امسال نوازی گرمسی دستگاه هم دا ایمان دستگاه ایمانه چه خراب بولون داره پنرشه دستگاهش هم بردیم بالا بومک دایدم مک دایدم آمد ما دای مکو